چطوری بچه اومدیم با فرست ایمپرشن انیمه سوزومه. امیدوارم که صدا به اندازه کافی خوب بیفته، به خاطر اینکه این دفعه 2 تا پنکه روشن هیچ. یه مدتی چک می‌کردم کیفیت صدا انقدر افتضاح بود که بیا ببین من اون ویدیو رو یا باید دوباره رکورد کنم یا اینطوری باشم که یه ماه اونطوری ویدیو گذاشتم دیگه، حالا اون چند تا هم باشه اونقدر فرقی نمیکنه. انیمه سوزومه شاهکار شینکای که اسمشو تازه بعد از دیدن 2 تا اثر متوجه شدم، ولی فکر می‌کردم به ژانره، به خاطر اینکه همه اینطوری بودن اوه بس شینکای اور. بعد من اینطوری بودم که خب اگر منظورتون اثر شینکای باید بشه شینکایز، ولی خب حالا شاید من اونقدر دقت نکردم، ولی در این حد که بگیم آقا شینکای میازاکی جدیده که نو فاکینگ وی. ولی این بحثایی که سوزومه چقدر متفاوته، چقدر این دیگه اصلا خیلی خفن بود اینا. نه یور نیم چیز شاید اوکی تر بود. حالا من هنوز ویدرینگ ویفیو رو ندیدم، گاردن آف وردز رو ندیدم، 5 سنتیمیترز این یو چی بود نمیدونم اسمش، اون یه دونه نمیدونم، اینا رو ندیدم. ولی بین این چند تا اثر متفاوتی که دیدم اینجا رو صفحه میذارم، اینطور نبودم که سوزومه چقدر متفاوته. نهایتش از نظر متفاوت بودن در این لوله که اگه من صندلی باشم عاشقم میشی، اگه من صندلی باشم روم میشینی. یه سری چیز نوشتم بهشون اشاره میکنم و همین. انیمه عجیب و غریبی نیست، اوکیه. من شخصا رومنس توش حس نکردم چیز متفاوت عجیب و غریبی دارم میبینم، اوکیه دیگه. هر کدوم از این انیمه که داشتم می‌دیدم اینطوری بودم که اوکی بذار ببینم تو میخوای چطوری متفاوت باشی، و هر کدوم یه جوری میتونستن یه مقدار تفاوت‌تر داشته باشن. مثلا یکیش اینجوری بود که آقا موسوبی، یکیش اینجوری بود که من یه ذره میفولوژی تو خودم میذارم، یکیش اینجوری بود که من در رابطه با سلف اکسپرشنم از طریق شعر، یکیش اینطوری بود که من در رابطه با کامیونیکیشن و میس کامیونیکیشنم کلا و بولینگ. به شکل‌های مختلفی هر کدومو اوریج به بالا جذب می‌شدم، حالا یه سریاشو خیلی بیشتر حال می‌کردم و تو بدترین حالت من داشتم فکر می‌کردم، چون کلا راجب شینکای آقا شینکای مثل که خیلی بحثه. خب منم که هنوز 3 تا اثر دیگه‌شو ندیدم. کلا توی این ژانر رومانس یا هر آنچه که هست، حالا بعضی جا یه سری تروپ‌های مشخصی داره، المان‌های سوپرنچرال هم واردش میشه، اونقدر من تجربه ندارم که بخوام زر اضافی بزنم. ولی احتمالاً اگه خیلی تو مخم نره تکراری بودن اثرها یا هر چیزی که هست، بهترین حرفی که میتونم بزنم اینه که اساسینز کریده. خب چطوری یه سری میگن guilty pleasure، این اثرها در بدترین حالت برای من مثل اساسینز کریده. سالی یه بار یه نسخه میاد بیرون، میبینی یادآور میشه، حال میده. اصلا بحث این به کنار که آقا هر 100 سال یه بار کل محتوا به شکل‌های مختلف تکرار میشن، چه بدونم دقیقاً همون محتوایی که 100 سال پیش بوده همین الان داریم مدرنش میگیریم. مدرنش هم نه که حتی مدرنیزه شده باشه، همونه. اصلا 100 سال هم باز الان دیگه خیلیه. هر 3-4 سال یه بار آدم میگه اوکی خیلی مخاطب جدیدی الان اضافه شدن که ممکن اثر این شکلی ندیده باشن، یا حتی اگه دیدن یکی دیگر هم احتمالاً میبینن. حرفم اینه اوکیه، یعنی مثلا تو سالی یه دونه اثر اینطوری بگیری که همشون کپی همه، حالا یه چوسه تفاوت داره ولی اون حس به خصوص رو برات در میاره و حال میده، خوش میگذره، اوکی دیگه. یه سری چیزا رو باید در نظر بگیریم. مثلا اگه برزرک رو مثال بزنیم، من میدونم بحث های حول محور برزرک چه شکلیه و کلا داستان تو سرم بیشتر دارم که بگم نش این از این نظر شاهکار نیست، نه کلا ابجکتیولی شاهکار نیست، فلان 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 فلان. حول محور اثرهای این شکلی من صرفا دیدم مردم دوست دارن. حالا دیگه نمیدونم چقدر میگن وا این شاهکاره، وا این هولشه ورشش دیگه. مثلا عجیب ترین چیزی که شنیدم که این بود که آقا شینکای میازاکی جدیده که nope I can't see that. این چی داره میشه؟ داکیومنتری ویدیو راجب چی هستن؟ کریتیکا فی ژاپنی سوسایتی. اوکی دیگه، مهم اینه که یه فوتیج این پشت هست، حواستون پرت میشه. میخواد یه دونه چیزم بذارم، یه دونه اضافه خارج از این دنیای فیزیکی بذارم، سابوی سرفیس بذارم اینجا، باش میگذره. چیزایی که نوشتم همینه. این متفاوت بودن رو اونقدر نمیدونم. اوکیه که آدم سالی یه بار، چند سال یه بار اثر این شکلی ببینه و یه مقدار فرق کنه. نه اینکه بدن، پروداکشن خوبه، ترتمیزه، مثلا ایده‌ای که داره، اجرایی که داره خوشگله، حتی اگه خوشگل بودنش اینطوری باشه که
من حاضر نیستم یه آرت دو بعدی داشته باشم. حتی اون مثلا خود سوزومه رو دارم مثال میزنم، اون کرمی که دارم اوت آف پلیس، نه به عمد، حتی قشنگ معلومه که تو نخواستی چیز کنی. چرا؟ چون اون 3-4 ثانیه آخر یهو حالت دو بعدی که به خودش میگیره واسهتون رو صفحه میذارم. انیمیشنش بالاخره میخوره به اون محیط و فضا. پس یک سری جاها توی اون پروداکشن اون دایرکشن چویزایی که داشته رو نمیتونم بفهمم چرا این کارو کردی. تیریدی صرفا واسه راحت تر بوده، چی بوده، مرض داشتی مگه؟ توی سوزومه هم تازه این قضیه خیلی بیشتر دیده میشه، یه حالت یوفو تیبل توری. آره یوفو تیبل توری اگه دیدی دیمن اسلیر که خیلی سابجکتیولیه، ممکنه نظر هر کسی همین نباشه. من خوشم نمیاد که وقتی میخوای انیمه رو خوشگل کنی با آرتت خوشگل نکردی. یه صفحه‌ای داری 20,000 تا افکت انداختی روش که خودش رو خوشگل، کول و باحال نشون بده. مثلا یارو دیمن اسلیر نگاه میکنه فصل 2 فایت تنگوکو بود، کی بود؟ تنگوکو که حالا اشتباه اسمش کنم، لیترالی انگار آتیشو برداشتی از این سایت هایی که فوتیج مثلا بیرول و نو کپی رایت و همینجوری فری یوسیج میدن، برداشته گذاشته همینطوری که وای گرافیک، وای انیمیشن. بعد برای اینکه مثلا اون نور آتیش هم بخوره یه افکت هم انداخته که اون نورش مثلا چیز بشه. اگه اونو خوشتون میاد اون خیلی خوبه. اینجور چیزایی که من میگم اصلا قرار نیست به چشتون بخوره، اونقدر اذیتتون کنه. ولی هرچند تو سوزومه بازم یه تیکه به خصوصی هست که اون کرم کل بالا توکیو رو میگیره. تو اصلا دوباره نگاه میکنیم. آها یه چیز دیگه که نوشتم، این نکته ریزه در رابطه با اینکه دیار سیمی، شبیه به همن فلان. من اون بخش پری پروداکشن هر چیزی که داره، ادیتور چقدر نقش داره. الان مثلا شما جوجوتسو کایسن رو که دنبال کنید، آقا اصلا مانگاکا دعوا داره با ادیتور. اصلا انگار مانگا که خودش میخواد بده نیست. یه سری هاردکور فن نشستن اینا رو در میارن که مانگا قراره بوده چی باشه، چرا الان اینطوریه، خود گگه مثلا چیه. حالا این چرا مثال میزنم، دنبال همینطوری چند تا ویدیو این شکلی بودم، بعد یه لحظه دیدم ذهنم داره درگیر میشه، اون ویدیو رو میخوام نگاه کنم، اینطوری بودم که نه من همین فرست پیشم رکورد نکردم، اون ویدیو رو نگاه نمیکنم. یه یارو اومده بود 5-6 تا سایت لینک کرده بود، بعضیش اینترویو بود، بعضیش مثلا مقاله موضوع متفاوت بود. یکیش این بود، لینکش اگه یادم نره، اگه گم نکرده باشم تو دیسکریپشن میذارم. راجع به این صحبت میکرد که اولا که خود یارو قبول نداره من میازاکی ام، اثرهای منو اونقدر بهش ارزش افزوده ندید. وات فاک. یکی مثل این که با پرودوسر درگیر، طرف نمیتونه یه قدم به جلوتر بره. سوزومه انگار تلاشی برای این کاره که مثلا میخواد یه قدم جلوتر از اون کاری باشه که قبلا میکرده تو آثارهای دیگه‌اش. حالا من میگم بازم 3 تاشو ندیدم، 3 تا از مهمترین ها، اگه بیشتر هست که نمیدونم. و پرودوسر بهش گفته که آقا این فرمولو ملت دوست دارن، همینو بده، کاری نباشه. و خب به شکل ثابت شده‌ای بر اساس فروشش و صحبت‌هایی که تا الان راجع بهش شده، خب مشخصا ملت دوست دارن. پس اوکیه دیگه، فعلا کار میکنه. بیایید به جای اینکه چیزا تایملس باشه یا یه چیزی رو اکسپریمنت کنیم، 2-3 لول جلوتر بریم، همون فرمولی که داشتیم رو دوباره تکرار کنیم. که میگم من فعلا با این چیز مشکلی ندارم. اونقدر که من مثلا فعلا دارم چیز رومنس میبینم، این اثرای شینکایی که دیدم اذیتم نمیکنه. اینطوری هم که اوکی دیگه، یه اثریه که یه سری جاها خوش میگذره، یه جاهایی هارتفول مومنت جوی، یک جاهایی هم اصلا کلیک نمیکنه اصلا، مخصوصا سوزومه. ولی بهترین تبلیغات مکدونالدیه که تو زندگی میتونستم ببینم. چی بهتر از این؟ یعنی دیگه واقعا بهتر از این من نمیتونم قانع کنی که مکدونالد خوبه. ولی باشه، معده منم این وسط هی اذیت میکنه. همین رو نوشتم، اثرهای خوبی هم، پروداکشن خوبی هم دارن، دیدنشون حال میده. Is this guy new Miyazaki? Hell no. مثلا یک خط بخوام به جمله اضافه کنم خودش هم قبول نداره، نه صرف اینکه وای چقدر هامبله. نه این فکرم اشاره نکردم. کاراش میگم تا اینجا که من دیدم تمیزه. همین سوزومم یه جاهایی احمقانه حال میداد، ولی حال میداد نگاه میکردیم. موزیک فوق‌العاده‌ای داشت. یعنی اصلا قبل از اینکه اون چیزو بزنه ناراحتم. دو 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 همون. خب اون اوپنینگش بود، چی بود قبل از اینکه اونو بزنه، خب اسمشو نشون بده. ما همونجا اینطوری بودیم که همینجا انیمه رو ببندیم لحظه. اصلا ساوند افکت ها با موزیک بنگر تو ما ایرز، یعنی خیلی خوب بود. خیلی دوست داشتم این موزیکا متفاوت تر و بیشتر و مثلا خفن‌تر باشه تا یک چیزی که حتی سر اونم میشه بحث کرد. آره دیگه این فرمول صرفا جواب میده. حالا همچین موزیک عجیب غریبی هم نیست، وقتی این موزیکو بذاری همچین حسی رو میده. من یه نظری که دارم، آقا
خیلی جاها من موزیک فوق‌العاده شنیدم، OST فوق‌العاده شنیدم و یه حس دیسکانکتی میده. من ترجیح میدم خب اوکی چیکار کنم، به چی توجه کنم، فقط موزیک رو گوش میدم. اینجا نمیگم خیلی خوبه ها به نسبت حرفی که زدم، ولی کانکته. یعنی من میتونم موزیک رو بذارم بک‌گراند ذهنم و تصویر و مثلا اتفاقی داره میفته با کمک و موزیک تنم مرموشو لذت ببرم. اصلا هم میگم همون اولش من نمیفهمیدم چی داره میشه، موزیک مثلا تنم مرمور کرد. خب موزیک خوبه دیگه، موزیک خوبه. حالا هر چقدر میخواد مثلا بگی نه دیگه این یه فرمول و استراکچر ثابت شده است، معلوم که حس خوبی ببینید فلان فرکانسا رو میزنه تنت مرمور میشه، اوکی همین کارا رو میتونه بکنه، در نهایت میتونی آشغال تو تصویرت بذاری یه ده حس دیسکانکتی بده که بیا ببین. توجیه نمیکنم، مثلا اینو دارم میگم که بگم متوجه هم چیزی هستم، ولی برای من اون حس کانک بودن رو میداد. حس میکردم که میتونی همچین موزیکی براش بذاری و کار میکنه، به جز یکی دو جا که مثلا اینطوری بوده که مثلا انگار میشه حس کمدی میده. اینجوری این کمدی این چرا موزیک میزنه ها ها انشالله که فوتیجامون هنوز تمام نشده بک‌گراند. خب هنوز وقت دارم که فرست ایمپرشنمون رو تمام کنیم، شما فوتیج تکراری نبینید. قضیه افکت رو گفتم و یه سری چیزا سابجکتیوه، ولی یه سری جاها واقعا کلن میشه خیلی کریتیکال تر بهشون گیر داد که آقا این چه تصمیمایی که از نظر دایرکشن تو چیزهای مختلف گرفتید، چه کاراکتر دیزاین باشه، چه مثلا دیزاین هایی که حالت اوتر ورد توری دارن، از یک دنیای دیگه میان. اون اتنشن تو دیتیل رو داره، یعنی یک سری جاها یه دیتیل های ریزی داره که تو اینطوری که اوکی خفنه، ولی خب نهایتش مثل این چیزا میمونه دیگه. مثل این نمیخوام این اثرا رو مثال بزنم و اصلا اینو مثال نمیزنم که بگم اینا اینطورین، ولی خیلی فقط بخوایم روی این سواش که وای اتنشن تو دیتیل داره و وای نگاه کن چقدر آیتمون تو هست، اوکی در نهایت حس خشک و بیروحی میده. مثل یه گیم میمونه که گرافیکش مثلا هایپر ریلیستیکه، 1000 تا آیتمون تو گذاشته ولی تو حس خاصی به اونا نداری. یعنی و یه چیز دیگه هم که هست اینجا نوشتم من کاراش الان دارم بیشتر میبینم، شخص خودش بیشتر باعث میشه من کریتیکال ترشم، چون هر چقدرم 1000 بار من اسم یور نیم و سایلنت وایس و گاردن آف وردز و اینا رو شنیدم، بازم میبینم انتظار خاصی ندارم. بعد میبینم که اوکی تو چقدر خوبی، اثر بعدی باید بهتر باشی دیگه، و میبینم نه یه سر جا هنو میلنگی یا دقیقا همونه. و اینطوری هم که ببین الان من سوزومه رو از هر کس دیگه میدم، خب احتمالا میگفتم که این فوق العاده است چون یارو تا حالا کار تو زندگیش نداده، ولی تو رو اگه بخوایم یکم بیاریم بالاتر، هی باید اون سطح نقد و گیر دادن رو هم بیشتر و بیشتر کنیم دیگه، که به نظرم فیر. یه چیزی که گفتم اولش هم اشاره کردم، این ملودراماهاش یا اون چیزایی بود که یهو وسط مینداخت. مثلا اولا که رومنس خیلی رندوم بود، یعنی اصلا نگرفت منو نه با کسایی که تو دیسکورد نشستیم دیدیم، اونطوری که باید کلیک نمیخورد اون رومنسه یعنی مثلا شما داستان در نظر بگیری، این دختر اینجوری که من خودم رو فدا میکنم، مثلا بیخیال جون خودم میشم، خودم جای قفلر میگیرم، بذار این پسر زندگی کنه، من دارم این همه کار میکنم، میتونستم برم پی زندگی معمولی، این همه کار دارم میکنم چون عاشق این پسرم، و اون ترانزیشن رو دارم میزنم به سمت میچریتی و مثلا برم که عاشق بشم و خودم فدا کنم و این حرفا، ولی اصلا اون حس گرند و پر اهمیت‌تر نمیده. یا حتی جایی که خالش باهاش صحبت میکنه یه حالت پوزست میگیره توسط اون گربه سادایجین اگه اشتباه نکنم، و اینطوری و حداقل مثلا یه چیز نکته ریز، یه تاچ کوچیکی که اونجا من میتونستم بگم اوکی دمتون گرم حداقل این کارو کردید، خاله نمیاد بگه که وای من این حرفا منظورم نبود، من اصلا نمیخواستم این چیزا رو بگم. میگه نه هر چیزی که گفتم حقیقت بود، همچه حسایو داشتم، خیلی بد بیانش کردم، ولی در کنار این چیزا دوستم دارم. خب اونا دیگه خیلی سنگین بود، ولی من شما رو هم دوست دارم، هم میدونی همون حقیقت هست دیگه در کنار این چیزها. و مثلا اینطوری بودم که اوکی یه تاچ کوچیکی که باش دمت گرم مثلا همچی حرکت زدی، ولی اینکه تروماتایز شد و وای چه حرفی زد و وای نگاه خاله چی داره میگه، یا مثلا خودش یهو بالاخره گذر کردی از تروماهای مربوط به مامانت یا گذر نکردی، الان من باید اهمیتی بدم یا
ندم. هیچ کننده بود یه سری جا از نظر احساسی. نمیگم باید به من میگفت چه حسی داشته باشه. اتفاقا یکی از نکته‌های مثبتی که دوست داشتم این بود که برخلاف یک سری از اثرایی که تازگی دیدم، نمیاد همه چی رو به من بگه چه حسی داشته باشه این حرفا، و یه فضایی یه جای خالی برای من میذاره. و اتفاقا اگه بپرسید خب چی دوست داشتید، ما دقیقا همین رو دوست داشتیم. یعنی یک سری جاها مثلا واسه خودمون مطرح میکردیم خب اوکی این چی میتونه باشه. هر آدمی در خودشو داره، یعنی مثلا این اون انرژی های منفیه که ما داریم ساطر میکنیم، یا چه بدونم مثلا که این فازم داره دیگه، این تنفر و هیترد، گریف، یا تمام این حس هایی که فراموش میکنیم که در نهایت باز به خودمون برمیگرده. و جذاب ترین چیزی که شاید میتونست بیشتر روش سوار شه، حالا شاید من زیاد دیگه دارم میخوام اذیت نکنم، سوزومه رو دارم اینو بهش اشاره میکنم، این قضیه ترانزیشنینگ بود. خب یعنی یک تینیجری که داره به سمت میچریتی میره، یا اون کشوری که همه جوره گره خورده با اون میفولوژیاش و فاز اسپریچوالیتی که داره، با الان که یه حالت هایپر مدرن داره. هایپر مدرن نمیدونم کلمه درستی میتونم استفاده کنم یا نه. و مثلا از اون حالت الان میری تو توکیو، یه شهر خیلی مدرن که داره توسط یک چیز روحانی مثلا از بین میره که هزاران هزار سال هست و نسل اومده به جلو، اصلا کسی یادش نمیاد، کسی اصلا قرار نیست شهر رو نجات بده. این چیزی که من دقت کردم تو اثرای شینکای، مثل اینکه تو هر اثر سعی میکنه یه حالت اپریشیشن برای اون گذشته و حال ژاپن داشته باشه، میکس بین این دوتا و چطور این مسیر طی میشه به سمت آینده. شاید تو سوزومه مثلا همین چیزی بیشتر تو تصویر بود که اگه دقت کنین مثلا از سومین چهارمین اثرشو دارم میبینم، تازه دارم به همچین چیزی اشاره میکنم. خب چون تازه اومد جلو چشم یه کم بیشتر شاید. آره همین رو نوشتم دقیقاً که شاید بگید چطوری خوش گذشت بهتون، پس چجوری اصلا یه اثر مثلا 7 از 10 8 از 10 بهش دادید. چون چیزه میگم یک سری جاها اون فضاها رو داشت که آدم ازش لذت ببره. حالا یه سری جاها اون انیمیشن های دربستن بود که واسه دربستن اینطوری که در رابطه با این پرودوسر و پروداکشن نوشتم تکرار محتوا، آیدیای میکس گذشته آینده و ترانزیشن، ژاپن اسپریچوال و توکیو مدرن که میتونه شاید بهتر باشه. همین چیز دیگه ای نمیمونه. سوزومه دیگه اثری که در نهایت اوکیه. اگر که تمام اثرهای میازاکی رو دیدید، تمام شاهکارهایی که 365,000 بار اسمشون تو گوشتون خونه نمیشه دیدید، یا نه صرفا فازی رو دارید که یه رومنس بشید نگاه کنید، واقعا چیز بدی نیست، اوکی خوش میگذره. با اینکه سه چیزای رندومی داره تو اینطوری که خب این گربه این همه میگه نه، این همه مسخره بازی در میاره که بگه فقط اون قرار کلید باشه، بعد آخرش هم اینجوری که باشه من کلیدت میشم چون یه بار منو دوست داشتی حالا دوباره دوست داری. و یه چیزی هم که نوشتم، حالا ذهن ما یکم مریضه اصلا نمیخواستم بگم، ولی خب اینو همون لحظه‌ای که داشتیم نگاه می‌کردیم نوشتم موسیقی عالیه، فلان بیسار. یه لحظه ما پاره شدیم از خنده. چرا؟ خب این پسر صندلی شده دیگه. ما اولین سوالیم اصلا تو خود انیمه پرسیده میشه، این دهنش کجاست؟ صورتش کجاست؟ این ورانورش کجاست؟ و به مسخره بازی ما اینطوری بودیم که آقا دهنش این ته صندلی. خب برشتاره که میتونه پشتش باشه، الان مهم نیست، میتونه هر جایی باشه. و خیلی حس بدی دارم، یعنی اصلا واقعا ناراحت شدم. یعنی از اون خنده های یک جیلتی طوری بود که فاک. یه جا که کاراکتر سوزومه میشه رو صندلی اینطوری بودم که یعنی هیچ ربطی هم بین که بویز پسرا دوستان دختری که دارم هم رفتم پرسیدم و اوکی دیدی سوزومه؟ اون سکانس اولین چیزی که به فکرت اومد چی بود؟ و اینطوری بود که کاش صندلی من بودم. اوکی این دخترها دیوونن اصلا، وای بحث چی داریم میکنیم؟ مهم اینه که هم چیزی به ذهن من رسید. خب یه جوری بود قشنگ اون لحظه نوشتم خدا رو شکر که به اونجا نرسید، ولی اگه میرسید میشد عجیب ترین سکسینی که تو زندگیم دیدم. یعنی قشنگ اشکم در اومد از خنده. و نه تنها این کار کرد، شاید من از ایمرس بودن در آورد، نمیدونم این شاید حرف توماچی باشه، ولی یه صندلی میترسم. ولی مثلا یه جا رسید جلوتر فلش بک داشت میزد، دقیقاً فلش بک که مثلا صندلی و مامانش و چه میدونم این چیزا بود. اون لحظه
یه چوسه داشتم حالت بغضی طوری میشدم، یه چوسه داشتم درگیر میشدم، یه بود صندلی افتادم اینجا بودم که صندلی، یعنی سوزومه راجع می چیه؟ صندلی. اگه من صندلی باشم با هم یه چیز دیگه هم بخوام بگم و برم که مثلا این فرست ایمپرشن هودن کامل باشه، میگم اثری که خب اثر اوکیه، چیزی نیستش که بگم بده، تو بدترین حالت اون یکی دو ساعتی که دیدم خوش گذشت. این چیزی که می‌خواستم بگم مثلا فرست ایمپرشن کامل تر باشه برای شخص من از نظر ایموشنالی قدرتمندترین جا یا اون مهمترین جاش جایی بود که خودش رو میبینه و خودش با بچگی خودش صحبت میکنه و بچه داره اصرار میکنه مامانم مامان فلان. اون یه تیکه دیگه حس میکنم دیفالت همه رو احساسی کرده، حالا اشکی یه سری هم در آورده، ولی خب به خاطر کل اون مسیری که داشت و شاید درگیر و اون شکلی که من درگیر کرده بود از نظر احساسیات، چه میدونم رومنس و دراما و تروما و اینجور چیزا نبود، اون یه تیکت خیلی دیر تازه من داشت احساسی میکرد. سر هم اینجوری نبودم که بگم وای بغض کردم اشکم گرفت، که اینجوری هم نیستم بگم اگه گرفت وای من چقدر آنفیک، نه اوکیه. دوست داشتم بیشتر ایموشنالی اتچد شده باشم به اثر، ولی خب متاسفانه اینطوری نبود دیگه. همین. نظر شما راجع به سوزومه چی بود؟ شما چقدر دوست داشتید؟ شما چقدر دوست نداشتید؟ برای شما چه ایرادهایی رو داشت یا چه اسپکت هایی به خصوصی از اثر بیشتر واسهتون قابل توجه بود؟ بیشترین چیزی که من میتونستم یه ذره بهش مثلا بیشتر احترام قائل شم اینه که اوکی حس نمی‌کردم تا یه جاهای به خصوصی داره همه چی رو بهم میگه، فرصت فکر کردن داشتم، یا حتی این تصور اینو داشته باشم که حالا که اثر تموم شد من هنوزم میتونم برداشت‌های خودم رو از اون اثر داشته باشم و در نهایت در نظر داشته باشه که همه اینا فرست ایمپرشنه. ممکنه یه سری چیزا رو من کامل دارم میس میدم و همین الان این ریویو رو اگه بشینم ببینم به محض اینکه صداشو روشن کنم برای خودم بفهمم که رویز رایت I'm stupid، همین اثر 2 از 5 مثلا آشغاله، صرفا با یک سری چیزای احساسی و چیزطوری تو رو درگیر میکنه، قاط میزنی اصلا نمیفهمی چی میشه، گن میزنه به اون ایده و کلمه و اونطور که باید حتی زیبا هم روایتش نمیکنه. نمیدونم فعلا خودم هیچ ویدیو ریویویی جدیدن مثلا 2-3 ماه سعی میکنم توی این فرست ایمپرشن نبینم، چون یه حرکتی که میزدم من قبلا میمدم مثلا اون اثر رو تجربه میکردم، چیزایی که تو ذهنم بوده مینوشتم، مثلا تمام چیزایی که میخوام بگم. خب اوکی این سر جاش رکورد نمیکردم. خب حالا 3 تا ویدیو ریویو چرا من به این تیکه فکر نکردم؟ میمدم میگفتم که آقا من تو فرست ایمپرشن به این چیزا فکر کردم، این چیزا به ذهنم نرسید، حالا دوباره فرست ایمپرشن من به اون اولین باری که این تمام شد این حرف رو شنیدم چیه. خب و اینطوری بودم که مثلا اوکی یه فرست ایمپرشنی به اون اثر، یه فرست ایمپرشنی به اینکه یک سری چیزا رو تازه متوجه شدم. یومی 3 ساعت 4 ساعت میشد ویدیو دیگه، میشد آنالیزی. خب چه کاری من فرست ایمپرشن بدم یه دفعه بیام آنالیز کنم چون لقب فرست ایمپرشن؟ ولی خب مشخصا فعلا نمیخوام همچین حرکتی بزنم. ویدیو هر چقدر کوتاه باشه، هر چقدر به نظر کلی گویی بیاد، من تمام تلاشم میکنم اون تجربه‌ای که داشتم و حسی که گرفتم رو برسونم، نه اینکه فریم به فریم آنالیز کنم که چرا این پسره اینجا بادی لنگویجش فمینینه، اینجا در اثر جامعه فلسفه یانگ، غرب شرق، انسان کامل، بودا. همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم که تماشا کردید و شب و روزگار خوش.